به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. خدمت شما مخاطبان عزیز سلام عرض میکنم. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. در ارتباط با این ویدیو پادکست بنا دارم راجع به عنوان بسیار مهمی که برای اون انتخاب کردم با شما صحبت کنم و آن انسان در جستجوی هویت است. واقعیت امر این است که در پیش از شروع این ویدیو پادکست 10 عنوان برای اون انتخاب کرده بودم که به نظرم رسید انسان در جستجوی هویت میتواند بهتر از هر عنوان دیگری معنا و مفهومی رو که من به دنبالش هستم بیان کند. این عنوان انسان در جستجوی هویت 2 کلمه کلیدی دارد. یکی انسان هست و دومی هویت. هر کدوم از این 2 کلمه کلیدی قرنها هست، بلکه بیش از 1000 سال هست که توسط فلاسفه و عرفا و دانشمندان علوم تجربی همچون زیستشناسی، فیزیک، شیمی و غیره و غیره و همچنین بزرگان علوم نظری، فلسفه و عرفان مورد بررسی قرار گرفته است، چرا که در واقع سرمنشأ حیات و هستی و چرایی زندگی است. بنابراین من قصد دارم در پیرامون این 2 کلمه کلیدی در چندین ویدیو پادکست خدمت شما صحبت کنم. از شما خواهش میکنم اگر جوانانی در خانواده شما هستند که سوالات زیادی از این قبیل در ذهن اونها هست و شما بر اون واقفید، همچون این که انسان چیست، کیست، هدف زندگی چیست، اصلا ما چرا هستیم، به کجا می رویم و از این قبیل مسائل، از آنها دعوت کنید که این ویدیو پادکست ها رو ببینند. نکته دوم، مطمئنم در طول زمانی که من در این مسائل با شما صحبت می کنم سوالات زیادی مطرح خواهد شد. خواهش می کنم صبور باشید، زود هم قضاوت نکنید. هدف من فقط مطرح کردن عقاید شخصی خودم نیست، بلکه من به عنوان یک زیستشناس در نظر دارم که افکار و عقاید سایر دانشمندان علوم تجربی و فلاسفه رو هم در این بین که در طول سالیان دراز مطالعه و تحقیق کرده ام و گردآوری کرده ام در اختیار شما بگذارم. البته نظرات و افکار خودم رو هم به سمع و نظر شما خواهم رسوند. این شما هستید که انتخاب خواهید کرد کدوم عقیده، کدوم نظر بر اساس داوری های شما مورد سلیقه و مورد قبول شما واقع خواهد شد. انسان در جستجوی هویت یکی از سوالهای بسیار بسیار حیاتی است در زندگی ما انسان ها. کلمه کلیدی انسان بحث کوچکی نیست. اینکه انسان چیست و انسان کیست خود موضوع صدها کتاب بوده است از ابتدای تاریخ تا به حال. به طور مثال زیستشناس بسیار عالی قدر و معروف انگلیسی چارلز داروین در کتاب On the Origin of Species یا اصل انواع و همچنین The Descent of Man یا پیدایش انسان راجع به این مفاهیم و اینکه منبع آفرینش انسان چه بوده از صحبت کرده و به خوبی نشان داده که چگونه مسئله اِوولوشن یا تکامل توانسته است که اون مولکول‌های اولیه رو که از مواد موجود در کره خاکی و در کنار آب بوده شکل گرفته‌اند، اون در واقع مولکول‌های اولیه بر اساس
شرایط محیط کم کم به سلولهای اولیه، سپس به پرسلولی ها تبدیل شدند و در درخت تنومند زندگی شاخه های مختلف داشته که هر شاخه به انواع و اقسام موجودات راه پیدا کرده، مثل گیاهان و جانوران مختلف، پرنده ها، عرض کنم که خزندگان و چارپایان، مهره‌داران و بی‌مهرگان و میلیون ها نوع موجودی که در پهنه زندگی وجود دارن و شما همه با اونها آشنایی دارید. در یکی از این شاخه های درخت تنومند زندگی موجودی به وجود آمد است به نام انسان، که این انسان در نگاه چارلز داروین یک موجود انیمالیستیک یا حیوانی به نظر میرسه. تا اونجا که من بررسی و تحقیق کردم، تفاوتی بین انسان و سایر جانوران و جانداران قائل نیست، بلکه انسان هم مانند گاو و گوسفند و خزندگان به شکل خیلی طبیعی در چرخه حیات شکل گرفته و موجودی آفریده شده به نام انسان که در اون طرح و برنامه و در واقع یک خرد و اندیشه وجود نداشته، بلکه بر اساس تصادف بوده است. اینکه هیومن یا انسان by design or by chance به وجود آمده است خود یک مبحث بسیار طولانی است. بسیاری از دانشمندان هستند که تصادفی بودن موجودیت انسان رو صفر میدونند. یعنی اینکه میگم صفر، مثلا دانشمند بزرگ بلژیکی که در واقع روسی بوده ولی در سنین کودکی به بلژیک مهاجرت کرده بوده و در اونجا تحصیل کرده و سپس کارهای تحقیقی خودش رو انجام داده، در طول زندگیش 2 بار جایزه مهم علمی خودش رو گرفته، برنده جایزه نوبل شده به نام ایلیا پریگورژین. این فرد در کتاب‌های زیادی که نوشته و من برخی از اونها رو خوندم، در یکی از کتاباش یادآوری میشه که احتمال اینکه انسان طبق نظریه داروین به شکل تصادفی از اون مولکول‌های اولیه، یعنی بای چانس، به وجود آمده باشد 1 در 10 به توان 600 است. یعنی 10 را 600 بار شما در خودش ضرب بکنید و یک امکان وجود دارد در طول این عدد بزرگ که خب عقل سلیم میگوید که این 1 در 10 به توان 600 یعنی 0. البته این که چگونه به این عدد رسیده است امر پیچیده نیست. در استاتیستیکس و در حسابهای مختلف ریاضی این گونه محاسبات در علوم تجربی مثل فیزیک و شیمی و ریاضیات فرمول‌های مخصوص به خودش داره و قابل دسترسی است. فرد دیگری هست که در حال حاضر هم زنده است به نام گریگ بریدن که کتاب‌های زیادی نوشته. ایشون هم یکی از این کتاب‌هاش الان در اختیار من هست و عنوان آن هست Human by Design Not by Choice. در این کتاب به روش بسیار تحقیقی و بسیار با اهمیت و به روش علمی نشون میده که انسان نه با در نظر گرفتن اون جنبه انیمالیستیک یا حیوانی او، بلکه با جنبه علمی، آزادی خواهی
اخلاقی، معرفتی و همچنین خردمندی نمیتواند توسط یک حادثه و یک تصادف به وجود آمده باشد، بلکه یک عقل کلی، یک هدف و یک طرح نهایی در آفرینش انسان بوده که اون رو میتواند از سایر حیوانات متمایز و برجسته بکند. ولی بدیهی است که اجداد انسان در میلیون ها سال پیش که اسکلتون ها به دست اومده و مورد تجزیه و بررسی و آنالیز قرار گرفته، مثل انسان های نیاندرتال، نشون میده که خب حجم جمجمهشون متفاوت بوده و نوع عرض کنم که زندگیشون به حیوانات بیشتر شبیه بوده، بسیار فاصله داشته با انسان امروزی و در طول تاریخ، در طول میلیون ها سال به انسان امروزی که زیستشناسا او رو هوموساپینس میگویند، یعنی انسان تیزهوش، تبدیل شده است. این که میگوییم انسان تیزهوش کفایت نمی کند که او اشرف مخلوقات است و از بقیه حیوانات متمایز است، چون در بین حیوانات هم ما موجودات تیزهوش فراوان داریم. شما دسته یک پرنده رو در نظر بگیرید که از مناطق سردسیر سیبری 4000 مایل بدون داشتن GPS و نقشه راه و غیره پرواز میکنند پیوسته و میرن به سرزمین هایی که دارای آب و هوای خوب هستند و مدتی رو اونجا زندگی میکنند، زاد و ولد میکنند و بعد زمانی که زمان اونجا خیلی گرم میشه دوباره مسیر مهاجرت رو طی میکنن و میرن به سرزمین هایی که مطلوبشون هست و این حرکت هر چند سال تکرار میشه. این همه با هوش، با درایت، با اون فهم و عقل و شعوریه که در اونها وجود داره، یا نگهداری حیوانات از فرزندانشون، در پستانداران، شیردهی نوزادانشون، به ثمر رسوندن اونها، مراقبت از اونها، و یا اینکه گفتگوی بین خودشون، پیام رساندن، همفکری، تشکیل خانواده دادن، همه اونها بدون هوش میسر نخواهد بود. بنابراین در ارتباط با تیزهوشی و اینکه انسان رو فقط یک به عنوان هوموساپینس یا انسان تیزهوش نام ببریم و وجه تمایزی باشد بین انسان و حیوان، کاملا اشتباه است. اون چیز که میتواند وجه تمایز انسان از دیدگاه انیمالیستیک یا حیوانی او باشد، ورود انسان به یک مقام و مرتبه بالاتر هست که ما اون رو به قول فردوسی بزرگ جان و خرد مینامیم. به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. این همه تحقیق و تفحص در طول سالیان دراز فردوسی نتیجه اون ملاحظات و اون بررسی ها رو در 2 کلمه کلیدی که یکی جان هست و دومی خرد خلاصه کرده است که من در این ویدیو پادکست در ارتباط با جان و خرد با شما گفتگو خواهم کرد، نه فقط از منظر افکار خودم بلکه از دید سایر دانشمندان و بزرگان. اون چیز که باعث می شود که انسان از مرحله حیوانی پا به عرصه آدمیت بگذارد خرد انسان است و جان آدمیت. به قول شاعر بزرگوارمون، تن آدمی شریف است به جان آدمیت. نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. اگر
آدمی به چشم است و دهان و گوش و بینی، چه میان نقش دیوار و میان آدمیت. یا به عبارت دیگری حافظ عزیز میگوید آدمی در عالم خاکی نمی آید به دست، عالمی دیگر بباید ساخت و از نو آدمی. این آدمی که در واقع دانشمندان زیستشناسی راجع به او صحبت می کنند، من اونا رو آدم خاکی می نامم. آدم خاکی همان حیوان است که زندگی انیمالیستیک دارد. در حال حاضر هم در جریانات زندگی شما با حیوانات انسان نما بسیار آشنا هستید. در حول و حوش جهان انسان‌های یا در واقع حیوانات انسان نما فراوان هستند. اینها آنهایی هستند که حافظ اونها رو مورد اشاره خودش قرار می‌دهد و اینکه آدمی در عالم خاکی نمی آید به دست، اون همان حیوان است. عالمی دیگر بباید ساخت و از نوع آدمی. چگونه؟ و اون اینکه انسان با این فکرت و اندیشه و خلق خرد و به کمک عشق، اخلاق و این قبیل فرایندهای مهم متافیزیکی یا معنوی بتوند پا به عرصه آدمیت بگذارد. این وجه تمایزی خواهد بود بین انسان انیمالیستیک یا حیوانی و انسانی که پا به عرصه آدمیت میگذارد. و اما خب کار آسانی نیست اینکه چگونه انسان میبایستی پا به عرصه آدمیت بگذارد. خودش میشود هدف زندگی، خودش میشود این که اصلا ما چرا هستیم. این نکته مهم است که ما خودمان آزادیم، اختیار داریم که با پا به عرصه آدمیت بگذاریم. این آزادی در اختیار ماست. البته بعضی ها میگویند نه، انسان فقط یعنی اسیر هورمون ها و دوپامین و سروتونین و اکسیتوسین و این آدرنالین و این حرف هاست، در صورتی که خیلی غافلند انسان هایی که این گونه فکر می کنند. انسان، رفتارهای انسان، افکار انسان و شعور و ادراک و درک انسان فقط در ارتباط با 4 هورمون نیست. انسان یک موجود عجیب و غریب دست نیافتنی است که در سالهای سال میتوان در مورد او گفتگو کرد. انسان یک کهکشان است. شما با تلسکوپ دانشمندان امروز، فضانوردان ما میبینید از جو زمین خارج میشوند، پا به عرصه کره ماه میگذارند، میرن کره مریخ، میلیون ها سال نوری از کره زمین فاصله میگیرند، میلیاردها ستاره رو شناسایی میکنند، کهکشان راه شیری رو مورد تفحص و تجسس قرار میدهند، صدها میلیارد خورشید در اون کشف میکنند. همه اینها درست، ولی انسان بزرگتر، پیچیده تر از این کهکشان برون هست. شما با میکروسکوپ وارد بدن انسان بشوید که شدند و ببینید که همین پیکر ساده یک انسان بالغ 180 پوندی که حدود 35 سال زندگی کرده باشد و بالغ باشد، پیکر او از 40 تریلیون سلول تشکیل شده. 40 تریلیون سلول که از این 40 تریلیون سلول حدود 70% که می شود چیزی نزدیک 25 تا 28 تریلیون سلول فقط گلوبول های قرمزند که در رگ‌های من و شما جاری هستند و مواد غذایی و اکسیژن رو به تک تک سلول های بدن ما میرسانند که این کهکشان درون
بتواند به حیات و زندگی خودش ادامه بدهد، که من بتوانم در اینجا بنشینم و با شما صحبت بکنم. این منی که میگم من چیست؟ آنها منند یا من هستم؟ آیا اگر اون گلوله‌های قرمز نباشند، اون 145 میلیون گلوله سفید در خون من نباشند، آیا 60,000 مایل رگ‌های خونی در بدن من نباشد، آیا این موتور الکتریکی پیشرفته‌ای که تا 100 سال در سینه ما می‌تپد و خون را به اعضا و اندام ما می‌رساند کار نکند و منظم خون را به اعضا و جوارح ما نفرستند، من میتونم 2 دقیقه زنده بمانم؟ نه. آیا من چند دقیقه بینی خودم و دهان خودم رو مسدود بکنم، نفس نکشم؟ منم تمام هستیم و حاضرم بدم که بتوانم به راحتی نفس بکشم. این شوخی نیست که استاد بزرگ ادبیات ایران و جهان سعدی به سادگی بسیار پیش و پا افتاده ما تصور میکنیم، میگوید که هر نفسی که فرو میرود ممد حیات است و چون باز می آید مفرح ذات، پس در هر نفس 2 نعمت موجود است و بر هر نعمت شکری واجب. از دست و زبان که براید که از عهده شکرش بدرآید. ساده به نظر میرسه، ولی این عمق نگاه سعدی رو میرسونه به وجود یک انسان و به ساده ترین اون اشاره میکنه که نفس کشیدن. این قضیه سر دراز داره. شما بخواید راجع به کبد صحبت کنیم که موضوع یکی از پادکست های ما خواهد بود، راجع به کلیه، راجع به پوست، راجع به ارگان‌های مهمی که در بدن هستن، مانند مغز، مانند معده، سیستم دستگاه گوارش، سیستم عصبی و و و و و که موضوع صدها ویدیو پادکست میتواند باشد. من کلیاتی از اینها رو به خدمت شما ارائه خواهم داد، نه به عنوان یک بحث آکادمیک که اصلا موضوع این ویدیو پادکست ها نیست، بلکه فقط ما بفهمیم که این انسان چه عظمتی دارد. ما از قالب حیوانی باید خارج کنیم انسان رو. انسان یک کهکشان عظیم دست نیافتنی است و یک راز است. انسان یک راز است. این انسان زمانی میتواند در هم زندگی امروز از زندگی حیوانی و جنبه‌های حیوانی خارج شود و خود رو آدم بنامد که در او اخلاق، معرفت، عشق، آزادی، عدالت و در نهایت خرد برجسته شود. البته هر کدام از این مفاهیم خود بحث طولانی دارد، مثل عشق، مثل بحث عدالت، مثل اخلاق. ما چگونه میتوانیم به این مفاهیم دست پیدا بکنیم؟ خودش سوال بسیار مهمی است. اون چیز که به نظر من میرسه این است که ما صاحب فکر و اندیشه هستیم. نکته بسیار کلیدی که اگر انسان‌ها اونقدر که به غذای شکم، به تماشای تلویزیون، به پرداختن به میدیا، به رفتن به پیکنیک و مسافرت، به سینما رفتن و به امور دنیوی مشغولند، اگه 1/10 اون زمان رو با خودشون به خلوت بنشینند، فکر بکنند، اندیشه بکنند، به نتیجه خواهند رسید.
نتیجه فکر و اندیشه همان چیزی است که نیاکان ما انجام داده‌اند و از اونها ارسطو، افلاطون، سقراط، گوته، نیچه، ارشمیدس، شکسپیر، خوارزمی، ناصر خسرو، ابن سینا، خیام، مولانا، حافظ، سعدی و بسیاری از علما و دانشمندان معاصر فقط ریشه دستیابی به منزلت و افتخار انسانی فکر و اندیشه است. فکر و اندیشه به ما یک قدرت جامع نگری یا کل نگری میدهد که به انگلیسی اونو هولیزم میگوید. هولیزم یعنی کل نگری. کل نگری یعنی جامع نگری، یعنی شفاف نگاه کردن. خوب توجه کنید، ما اگر در مقابل چشممون یک عینکی بزنیم که شیشه بنفش داشته باشه، بدیهی است که دنیا رو، محیط خودمون رو بنفش ببینیم. اگه عینک سبز بزنیم، محیط خودمون رو سبز خواهیم دید. به عبارتی شاعر میگوید پیش چشمت داشتی شیشه کبود، زان سبب عالم کبودت مینمود. ما اگر اون عینک با شیشه بنفش و شیشه سبز رو از چشممون برداریم، عینک خودخواهی، تکبر، غرور، تعصب رو از چشم خودمون برداریم، ما یک نگاه جامع نگرانه و کل نگرانه نسبت به خودمون ابتدا که باعث خودشناسی خواهد شد و به اطرافیانمون و به محیط زندگیمون پیدا خواهیم کرد که در انتها به خرد خواهد انجامید. این همان خردی است که فردوسی بزرگوار به او اشاره می‌کند. فردوسی در مجموع کتاب شاهنامه بیش از 100 بار در مورد خرد صحبت می‌کند، چون براش اهمیت کلمه کلیدی است برای او. ناصر خسرو قبادیانی در نوشته‌های خودش بیش از 200 بار راجع به خرد صحبت می‌کند. حافظ و سعدی به همچنین. مولانا البته بیشتر راجع به عشق سخن می‌گوید که من اعتقاد دارم بالاخره اون کسی که صاحب خرد است بدون شک با مفهوم عشق آشنا است، با عشق آشنا هست و با عشق زندگی می‌کند. شود آسان ز عشق کاری چند، که بود نزد عقل بس دشوار. این هاتف اصفهانی است که این رو با این زیبایی عنوان می‌کند. شود آسان ز عشق کاری چند، که بود نزد عقل بس دشوار. اینجا لازم هست که من راجع به عقل مقداری با شما عزیزان صحبت بکنم. بدیهی است که هوش یا اینتلیجنس و عقل یک پدیده نورولوژیک و در واقع از منبع برین یا مغز هست که این کنش ها و واکنش های مغز باعث یک پدیده می شود به نام عقل که با این عقل در نهایت ما سوالات بسیاری رو در علوم تجربی مورد بررسی قرار میدیم و پاسخ اون رو پیدا میکنیم به کمک عقل. ولی خدمت عزیزان عرض کنم که هرچه در این زمینه پیش میریم، هر سوالی رو که پاسخ میدهیم 10 سوال دیگر مطرح میشود. آن 10 سوال رو هم پاسخ میدیم 100 سوال دیگر ظاهر میشود. به نظر میرسد که برای علم که حاصل
عقل بشر هست انتهایی وجود ندارد. پس چاره چیست؟ نتیجه گیری که من میکنم این هست که علم یک فرایندی است که همواره ادامه خواهد داشت. میلیون ها سال دیگر هم این روند ادامه خواهد داشت و نهایت نداره. با توجه به اینکه فقط 5000 سال بیشتر از تاریخ علم بشر بر کره زمین نمیگذره، شما تصور بکنید 5000 سال در مقابل میلیون ها سال چه عدد کوچکی است. آیا ما میتوانیم با علم امروزمون پاسخ تمام سوالات خودمون رو بدیم؟ به نظر من بدیهی است که بگیم خیر. ولی با خرد و با افکار انتزاعی که از خرد حاصل می شود، ما می توانیم بار خودمون رو در این زندگی ببندیم. طول زندگی ما اونقدر نیست که ما بتوانیم میلیون ها سال زندگی بکنیم سوالات خودمون رو جواب بدیم. هر جا که در علم به بنبست رسیدیم، اونجاست که باید بفهمیم که ما هیچی نمیدونیم. اگر رسیدیم به این خرد ظاهر می شود. اولین عنصر مفید و ارزشمند خرد این است که بدانیم ما جاهلیم و چیزی نمیدونیم. این آغاز خرد است. یعنی اون غرور و تعصب که همه چیز میدانیم رو کنار بگذاریم. اون موقع است که باید پا به عرصه عشق و خرد بگذاریم. شود آسان ز عشق کاری چند، که بود نزد عقل بس دشوار. آدمیت ز سر فکرت صحیح هست حافظ، ورنه با این همه عیب گاو نر بهتر است. حافظ هم به این اعتقاد دارد که با فکر و به کار گرفتن هوش و عرض کنم که مطالب عقلانی آدم نخواهد شد. ما میبینیم انسان‌های زیادی که شما ببینید در عالم فعلی دنیا اسیر چه مسائلی هست. ما از طریق خرد و آگاهی میایم حقوق بشر رو در عرف جامعه مطرح میکنیم و مورد قبول قرار میگیره، ولی ببینید حیواناتی که در قالب انسانیت چه فجایعی رو به بار میارن. کجاست حقوق بشر؟ کجاست آزادی حاصل عشق و اخلاق و عدالت اجتماعی و خرد است؟ کجاست آزادی؟ رسیدیم به جایی که دیگران آزادی رو برای ما تعریف میکنند و ما باید از آن تبعیت بکنیم. آزادی یک امر خردمندی است، با عدالت، اخلاق، عشق و خرد همگون است. به راحتی میتوان به کمک خرد درست رو از نادرست تشخیص داد، صحیح رو از ناصحیح تشخیص داد. ولی آیا با عقل هم می شود؟ ما مهندس زیاد داریم، دکتر زیاد داریم، عرض کنم که کارشناس زیاد داریم. آیا دل همه اینها خوش است؟ آیا همه اینها درست عمل می کنند؟ شما می بینید اتباع ما، آقایان دکتر، وقتی که دوران تحصیلیشون تموم میشه تازه باید بیان قسم بخورن. قسم نامه داره علم پزشکی. چرا؟ برای اینکه بدون قسم خوردن به مبانی اخلاقی و عشق و خرد میتوانند موجودات کارآمدی نباشند، میتوانند به مریضهای خودشون آسیب برسونند، میتوانند
به جای اینکه برای دل کار بکنند برای پول کار بکنند. می توانند به جای اینکه مریض در اولویت باشد شرکت‌های بیمه در اولویت باشند. می تواند به جای اینکه بیمار در اولویت باشد بیمارستانی که به آنها حقوق می دهد در اولویت باشد. می تواند به جای اینکه بیمار در اولویت باشد اون فارماسیوتیکال کمپانی ها در اولویت باشند. می بینیم که حتی در جامعه امروز اگر اخلاق نباشد آدمیتی نیست و انسان در رنج و عذاب خواهد بود. بنابراین قصد من از این بیان این گونه مطالب این هست که چقدر اهمیت دارد که انسان به اون خرد که هدف هستی و آفرینش انسان هست برسد که دل خوش داشته باشد. انسان موجود شادکامی باشد، با هدف و انگیزه زندگی بکند. این هدف و انگیزه درست با اخلاق، با عدالت، با انصاف، با عشق حال او را خوب خواهد کرد. این عشق چیست؟ تعریفش بسیار سخت است. از هر کس که میپرسیم از 100 نفر به سختی 99 نفر توان پاسخگویی به این که عشق چیست رو ندارند. من اینو امتحان کردم شخصا. 1% نفر از دوستان عزیز و کسانی که با آنها مباحثه داشتم توانستند عشق رو به گونه‌ای قابل قبول تعریف بکنند. بد نیست یک گزیده از ترجیع بنده حاطف اصفهانی رو خدمت شما مطرح بکنم که چشم دل باز کن که جان بینی، آنچه نادیدنی است آن بینی، آنچه نشنیده گوش آن شنوی، وانچه نادیده چشم آن بینی. دل هر ذره را که بشکافی آفتابیش در میان بینی. گر به اقلیم عشق رویاری همه آفاق گلستان بینی. جان گدازی اگر به آتش عشق، عشق را کیمیای جان بینی. یادم باشه در طول این ویدیو پادکست راجع به کیمیای جان با شما صحبت کنم. به نظر من میرسد صحبت کردن در مورد عشق کار آسونی نیست، جرأت و جسارت میخواد. ولی تعریف ساده‌ای که بتوانیم سرفصل این موضوع رو باز کنیم و به او وارد بشیم این است که عشق باعث میشود شما زیبایی ها را ببینید، شما زیبایی ها را احساس کنید، به سادگی از کنار یک گل رز رد نشید، با یک نغمه موسیقی حالتان دگرگون بشه. وقتی به اشتراس گوش میدید، وقتی به بتهوون گوش میدید، وقتی به باخ گوش میدید، موزارت رو میشنوید، موزیکای امروزیمون، اشعار زیبایی که خوانندگان عزیزمون میخونن، موسیقی دانانمون، شعرهایی که داریم، یه شعر، یه بیت یک کتاب میتونه حال ما رو روزها و هفته ها خوش بکنه. این خوشی و سرمستی واقعی است. خوشی ها و سرمستی های کاذبم زیاد هست در پیرامون ما. متاسفانه جوانهای ما راه درستی رو اغلب نمیرن. خیلی از جوانهای ما در راه درستند و درست حرکت میکنن، در سایه معلمان خوب و پدر و مادر اندیشمند و خوب در راه درست قدم برمیدارند، ولی خیلی ها هم راه گم گشته هستند، پریشانند، حال خوبی ندارند، مواد مخدر مصرف میکنند، ماریجوانا مصرف میکنند. ماریجوانا نمیگم یه ماده افیونی هست، اعتیادم میآورد، چرا که با کشیدن اون دوپامین در بدن ترشح میشه. دوپامین
هورمونیه که ایجاد لذت میکنه البته، ولی اعتیاد آوره. این لذت کاذبه. ولی اگه شما نیروی عشق، مفهوم عشق رو در درون خودت پیدا بکنی و کشف بکنی، شما با یه بیت شعر همون عالم مصرف ماریجوانا رو به دست خواهی آورد. حالت عوض میشه، دلت خوش میشه. اینجاست که به جای دوپامین سروتونین تولید میشه. سروتونین هورمونیه که عامل خوشحالی و دل شاده، اعتیادم نمیاره، باعث شعف و شادی دائمی میشه، حال شما رو خوب میکنه. لازم نیست پول بدید ماریجوانا بخرید، لازم نیست مشروب بنوشید، لازم نیست مست بشید، لازم نیست اوقات خودتون رو پای میز پوکر بگذارانید. زندگی بالاتر از این حرف هاست. مفاهیمی در زندگی وجود داره که اگر فقط با فکرت و اندیشه و یک کمی فکر کردن به اون بپردازید، زندگی رو زیر و رو خواهد شد. شما فکر میکنید چرا یک نفر به یک تحول روحی میرسه که تمام دارایی خودش رو صرف مدرسه سازی برای بچه ها میکنه؟ چرا؟ یه نفر میره تیراندازی میکنه، چند نفر رو میکشه که دارایی یا اونا رو بدزده. یک نفر تمام داراییشو میده که 50 تا مدرسه بسازه. این هر دو انسانن. بدیهی است. یکی در قالب حیوانی و انیمالیستیکش، همون انسان هوموساپینس تیزهوش، آره یاد گرفته به خوبی میتونه بره بنک بزنه. در اون قالبه زندگی رو اونجوری میبینه، فکر میکنه خیلی تیزهوشه، خیلی زرنگه، برنده است. نه، بازنده بزرگ است. برنده اصلی اون کسیه که حال خوش داره، وقتی که به برگ درختا میکنه 1000 تا معجزه در اون میبینه. برگ درختان سبز هر ورقش دفتری است معرفت کردگار. این همه نقش عجب بر در و دیوار وجود، هر که فکرت نکند نقش بود بر دیوار. خب گفتن این بیت کار آسانی نیست. تا شما عاشق نباشی، نظر به پیرامون خودت نکنی، چیزی نخواهد دید. به راحتی از کنار اون خواهیم گذاشت. در صورتی که ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند تا تو نانی به کفاری و ولیکن به غفلت نخوری. غفلت همینجا هست که ما اون شانس، اون قدر، اون منزلتی که در درون همه انسان ها قرار داده شده از فطرتن فی نفسه، که بتوانند پا به مرتبه تعالی بگذاشته و پا به عرصه آدمیت بگذارن، که اگر فرض کنیم فرشتگانی در جهان وجود داشته باشد، همه سر تعظیم به پای این آدم فرود بیاورند. البته اینا فرضیات هست، من فقط راجب استعاره است. در واقع در مثل مناقشه نیست. هدف من اینجا صحبت کردن در مورد دین و این حرفا نیست. من یک زیست شناس هستم. مهم رسوندن پیام است. ما حتی اگه یک انسان لایک باشیم، بی خدا باشیم، ولی با بررسی و تحقیق بی خدا باشیم، بهتر از اینه که بدون بررسی و تحقیق و فقط با تعصبات و عرض کنم که روش های سنتی
یک بیدین متعصب باشیم. من عقیده راسخ دارم که اگر شما فکر بکنید و اندیشه بکنید و تفکر داشته باشید، عاشقانه با اخلاق پا به عرصه حیات و هستی و هدف نهایی و غایی هستی پی خواهید برد. راجع به مبحث خرد یکم با هم گفتگو کردیم. این رو در ویدیو پادکست های بعدی بیشتر بررسی میکنیم. حالا برمیگردیم سر کلمه جان و اینکه جان چیست. همین کلمه کوچک که جان چیست مورد اختلاف بسیار زیاده. زیستشناس ها یعنی از نظر علمی موجودات جاندار و بیجان رو از یکدیگر خوب تفکیک میکنن، طبقه بندی میکنن. ما موجودات بیجان داریم و موجودات جاندار. و اینکه موجودات جاندار چی هستن؟ یک سلسله مطالبی هست که این موجود جاندار رو از بیجان علی‌الظاهر متمایز میکنن، مثل سازمان یافتگی سلولی که این سلول ها دارای سلول هایی هستند که در درون سلول ها خودش یک کهکشان است از دیواره سلولی که وقتی خوب بررسی میکنیم کاراییش از دیوار چین که به دور برخی از استانهای چین کشیده شده از کارایی و کارآمدیش بیشتر است. بعد از اون سیتوپلاسم سلولی که خود اقیانوسی از مواد زنده هست، مثل میتوکندریا یا مایتوکندریا که اونها هم موجودات زنده هستن که دی ان ای خودشونو دارن و کارشون تولید انرژی لازم برای فعالیت‌های زیستی هست برای یک سلول. در واقع کارخانه‌های تولید انرژی و تولید پروتئین هستند. همین حرارت بدن ما که می‌بینید حدود 37 درجه هست، تمام این حرارت اگه پتو رو خودتون بکشید چند دقیقه زیر پتو باشید احساس خواهید کرد که حرارت تمام وجود شما رو میگیره. این حرارت از کجا میاد؟ بخاری که داخل ما روشن نیست. همین کارخانه های کوچک تریلیون ها مایتوکندری در بدن ما وجود دارد که هر کدام کارشون تولید انرژی هست. کهکشان درون انسان رمزآلود است، پیچیده و انسان رو واقعا متحیر میکند. من در طول ویدیو پادکست های آینده تلاش خواهم کرد که شما مخاطبان عزیز رو با کهکشان درون انسان آشنا بکنم که هستید یک مقدار تخصصی تر و جزئی تر که ما قدر و منزلت این انسان رو بدانیم. از نظر زیستشناس ها همونطور که عرض کردم خدمتون، سازمان یافتگی سلولی، متابولیسم یا سوخت و ساز موادی که وارد سلول میشن، تکثیر و تولید مثل، واکنش به محرک های بیرونی مثل حرارت، مثل سرما، گرما. عرض کنم که بسیاری از محرک نور مثلا، بسیاری از این محرک ها هست که موجودات زنده به اونها پاسخ میدن. همینطور تکامل و سازگاری که دیدیم در طول میلیون ها سال این موجود زنده توانسته است با شرایط محیط خودش سازگاری پیدا بکنه و کم کم رشد و نمو کرده، چرخه تکامل، سیکل تکاملی رو، زنجیره تکاملی رو
طی بکنه و روز به روز کاملتر و پیشرفته تر بشه، تبدیل به این همه موجودات زندگی که در حول و حوش ما هستن. ولی در این تنوع انواع یه چراهایی وجود دارد. به همین سادگی نیست. چرایی این کار که خب موجودات زنده می توانستن همه جانوری باشند، گیاهان چرا ما باید اکسیژن بگیریم، گاز کربونیک پس بدیم، مونوکسید کربن، دی اکسید کربن، و یا اینکه گیاهان دی اکسید کربن بگیرند اکسیژن پس بدن؟ چرا بعضی از موجودات مثل درختان و گیاهان اینقدر فروتفول هستند؟ آخه چرا انار؟ چرا گلابی؟ چرا زردآلو؟ چرا هندوانه و خربوزه؟ چرا خیار و جوجه‌فرنگی؟ چرا نخود لوبیا؟ آخه چرا زنبور عسل؟ چرا عنکبوت؟ چرا مار؟ چرا گوسفند و گاو؟ چرا ماهی؟ چرایی زیاد داریم. پاسخگویی به این چراها موضوع صدها ویدیو پادکست خواهد بود که من در خدمت شما هستم. از شما خواهش میکنم از طریق ایمیل یا از طریق کامنت هاتون سوالات خودتون رو مطرح کنید. از همین الان میگم من مطمئنا عقل کل نیستم، پاسخ خیلی از سوالها رو نمیدونم، ولی میتونم جویای اونها بشم، پاسخش رو پیدا بکنم و خدمتتون ارائه بدم اگر پاسخی داشته باشه. میلیون ها سوال هست که بشر هنوز نتوانسته به اونها پاسخ بده. این چیز بدی نیست. آغاز خرد دانستن این است که من هیچی نمیدانم. آغاز خرد دانستن جهل است. اگر بدانیم که ما جاهلیم، سرآغاز خرد است. بنابراین سوالات زیادی موجود هست که ما جوابشو نمیدونیم. امروز شما میبینید که انسانهایی مثل ماکس پلانک، مثل اینشتین، مثل بسیاری از دانشمندان که در علوم ریاضی و فیزیک کوانتومی دارن کار میکنن، همواره بیاناتشون مملو از افکار انتزاعی است. افکاری که با چش و گوش و حواس پنجگانه‌ای که ما داریم قابل اندازه‌گیری و قابل فهم نیست. امروز دیگه بشر از عرصه فیزیک و شیمی فراتر گذاشته، رفته به سمت متافیزیک، ماورای طبیعه، چیزی که فقط با خرد و اندیشه و فکر میتوان به اون واقف شد. همین فیزیک کوانتومی بحث همین، اینها مباحث اخیره، ولی در زمان افشاری و زندیه هاتف میگوید که دل هر ذره را که بشکافی آفتابیش در میان. خودتون رو تصور کنید 500-600 سال پیش این بیت از هاتف رو بخونید: دل هر ذره را که بشکافی آفتابیش در میان. نمیگفتیم که این دیوانه است، نمیگفتیم که این دوچار مال خولیا شده، افکار پریشان داره، نمیگفتیم. چطور ممکنه در هر ذره را که بشکافیم آفتابیش در میان بینیم؟ هیچ فکرشو کردیم؟ ولی امروز میبینیم که نظریه های کوانتومی تماما نشون میدن که هرچی به سمت اتم میریم
مولکول میریم میبینیم از اتم ساخته شده. اتم رو میشکافیم میبینیم از الکترون و پروتون و نوترون ساخته شده. پروتون رو میشکافیم میبینیم که از کوارک ها ساخته شدند. نوترون رو میشکافیم میبینیم از کوارک ها ساخته شدند. هنوز توانایی این که پیشتر بریم رو نداریم، ولی کاربرد دارن اینها هستند. فقط نظریه انتزاعی است، ولی ما اونها رو به فعل در آوردیم و عملا آثار رو عرض کنم که مظاهر اونها رو در زندگی روزمره میبینیم، مثل تولید انرژی در همجوشی اتمی، مثل ساختن کامپیوترهای کوانتومی. البته در بین فلاسفه هر کدوم به گونه ای سعی کردن که جان رو از دیدگاه فلسفی مطرح بکنند. مثلا دکارت اعتقاد داشت که من تا زمانی که می اندیشم هستم و الان چون می اندیشم هستم. یعنی اندیشه مایه هستی، اگزیستنس و حیات هست. البته خب در اینجا می رسیم به این که خب این انسان که می اندیشد اگر بر اثر سکته قلبی یا ایست قلبی یا سکته مغزی مرده اعلام بشه که دیگر نیندیشد، دیگه انسان نیست. یا مثلا انسانی رو که دارن عمل جراحیش میکنن، بیهوشش کردن که اصلا هیچ اندیشه‌ای نداره، در بیهوشی مطلق به سر میبره و نمی اندیشه، ساعتها میتواند بدون اندیشه باشد. آیا او موجود جاندار نیست؟ تعریف جان به این سادگی ها نیست. بنابراین میبینیم که فردوسی بزرگ که سرفصل کتاب خودش رو، آغاز کتاب خودش رو به نام خداوند جان و خرد قرار میده، چه اندیشه بزرگی داشته، چقدر فرهیخته بوده، خودش چه انسان با خردی بوده که این دو کلمه کلیدی رو به خوبی در ابتدای کتابش به هر کسی که شاهنامه فردوسی رو باز میکنه ابتدای مطلع کلامش اینه: به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. به طور کلی خرد بهره‌گیری از دانایی و هوش، یعنی اینکه نالج و اینتلیجنس، این دوتا رو کنار هم قرار بدهیم و با نگاهی کلگرایانه، یعنی با هولیزم، با یک جامع نگری به یک تصمیم گیری و فهم درست برسیم در زندگی فردی و زندگی اجتماعی که بتونیم روند زندگی فردی و جامعه بشری رو بهبود ببخشیم. این به کارگیری اینتلیجنس و نالج که دانایی، من اون رو ترجمه میکنم، اینتلیجنس هم یعنی هوش، نتیجه‌ای که دارد همون خرد است که باعث خواهد شد که ما پا از عرصه حیوان انیمالیستیک یا انسان حیوانی خارج، پا به عرصه آدمیت بگذاریم. چیزی که به فکرم میرسه اشاره کوتاهی بهش بکنم، مطالب روزمره‌ای که همه امروز راجع به اون صحبت میکنند و اون AI یا هوش مصنوعی است، یا همین Artificial Intelligence. گاهی اوقات سوالهای زیادی رو عموم مردم در این ارتباط مطرح میکنند که واو، هوش مصنوعی اومد
دیگه ما نیستیم و بله اگر ما اون حیوان انسان نما باشیم که فقط به هوش استناد بکنیم، همینطوره، ما دیگر کسی نخواهیم بود. ولی ما فقط اینتلیجنس نیستیم، ما آفریننده اینتلیجنس هستیم. اون آرتفیشیال اینتلیجنس رو ما آفریدیم. باید توجه بکنیم سوالهای مهمی در این ارتباط فراهم هست که ما انسان‌ها دارای جان هستیم، ولی اون ربات و اون موجود AI دارای جان نیست. بنابراین هوش و اندیشه مبنای جان آدمی نیست. آیا یک ربات که میاد برای شما غذا میاره، غذا سرو میکنه، موجود جان داره؟ خب معلومه او دارای هوش و اینتلیجنس هست، برنامه ریزی شده و کارهایی که ازش خواستیم انجام میده. آیا این معنی جانه؟ آیا ما باید ربات‌های آینده رو در ردیف موجودات جاندار نام ببریم؟ جان مفهومی بسیار بسیار پیچیده تر و بالاتر داره. یکی از فاکتوراش خودآگاهی و سلف اورنس یا کانشسنس. سلف اورنس یعنی که تو از خودت آگاه باشی. آگاهی یعنی چی؟ یعنی همین که من کی هستم، چی هستم، به کمک اندیشه و فکر خودم، به کمک اخلاق، عدالت‌جویی، عشق و خرد بیام یه کمک برای خودم درست بکنم که یه مقدار فرصت پرداختن به خود داشته باشم، امورات روزمره ماشینی رو بدم آقای ربات آرتفیشیال اینتلیجنت برای ما انجام بده. این اتومبیل تاکسی هایی که الان در سان فرانسیسکو به کار گرفته شدن، بدون راننده میان در منزل شما رو سوار میکنن، میبرن به مقصد، میرسونن. تو این ترافیک پیچیده و راه های تنگ و باریک سان فرانسیسکو حرکت میکنن، نه راننده داره نه چیزی. خب اونا هوشه، ولی آیا این تاکسی ها موجودات زنده هستن؟ خب بدیهی است که بچه تمایز بزرگی در این میان وجود داره و اون همون انسان یا آدم خردمند هست که توانسته اون ماشین رو ابداع بکنه و کرییت بکنه که بتونه همچین سرویسی رو به ما بده که میلیون ها آدم که در قالب راننده مشغول کار و فعالیت هستند به امورات مهمتری بپردازند، که امورات مهم دیگری وجود داره. میلیاردها انسان در سطح کره زمین در حال اتلاف وقتند، به اموراتی که بسیار پیش و پا افتاده هست مشغولند. یعنی زندگی روزمره بسیار حیوانی دارند، در صورت که انسان به این منظور آفریده نشده. خلاصه میکنم که به امید خدا در ویدیو پادکست های آینده در ارتباط با کهکشان درون، در ارتباط با جان، در ارتباط با خرد، در ارتباط با عشق با هم صحبت خواهیم کرد. فارغ از همه این حرفایی که گفتیم، فارغ از تمام علوم جهان، نگاه من به زندگی در این چند بیت نهفته هست. این نظر منه، البته میتونه اشتباه باشه. یار بی پرده، یار بی پرده از در و دیوار در تجلی است یا اولل الابصار. شمع جویی و آفتاب بلند، روز بس روشن و تو در شب تار.
شود آسان ز عشق کاری چند، که بود نزد عقل بس دشوار. خدا نگهدار.